صدقه فطر. چگونه روزه خود را از نواقص و اشکالات پاک نماییم؟ چگونه باعث خوشحالی فقرا و مساکین شویم تا مانند ما از عید لذت ببرند؟ نگاهی به این حدیث بیندازیم. ابن عباس رضی الله عنهما میگوید رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم صدقه فطر را به عنوان پاک کننده روزه‌دار از سخنان بیهوده و نادرستی که به زبان آورده و غذایی برای مساکین فرض نمود. پس بر هر فرد مسلمان واجب است که از طرف خودش و کسانی که نفقه آنان بر او واجب است مانند همسر و فرزندانش صدقه فطر پرداخت نماید، البته به شرطی که حداقل نفقه یک شبانه روز خانواده‌اش را داشته باشد. لذا برای صدقه فطر شرط نیست که اندازه معینی مال داشته باشد و مقدار آن برای هر نفر 1 صاع یعنی حدود 3 کیلوگرم از حبوباتی است که غذای اصلی مردم هستند مانند خرما، برنج و گندم. ابن عمر رضی الله عنهما میگوید رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم صدقه فطر را بر مرد و زن، بزرگ و کوچک، برده و آزاد مسلمان فرض قرار داد و مقدار آن را 1 صاع خرما و یا 1 صاع جو تعیین فرمود و دستور داد تا قبل از نماز عید فطر پرداخت گردد. گفتنی است که صدقه فطر با غروب خورشید در آخرین روز رمضان واجب می‌گردد و بهترین است که قبل از نماز عید پرداخت گردد. البته اشکالی ندارد که 1 یا 2 روز قبل از نماز عید یعنی از شب 28م پرداخت شود، چرا که 1 ماه گاهی 29 روز و گاهی هم 30 روز می شود. همچنین صدقه فطر را نباید برای بعد از نماز عید به تأخیر بیندازید و هر کس آن را در روز عید ادا نکند گناهکار می شود، مگر اینکه عذری داشته باشد که در این صورت باید غذای آن را به جای آورد و بعداً پرداخت نماید. پس تلاش نمایید تا با طیب خاطر و به نیت اجر و پاداش آن را پرداخت نمایید. الله متعال می‌فرماید یا ایها الذین آمنوا انفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. ای کسانی که ایمان آورده اید، از رزقی که به شما عنایت نموده ایم انفاق نمایید پیش از آن که روزی فرا رسد که در آن هیچ گونه داد و ستدی، دوستی و رفاقتی و میانجیگری و شفاعتی وجود ندارد و باید دانست که کافران ستمگران واقعی هستند. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب مفلحون سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.